خیلی از جمله‌هایی که ما پدر مادرها به خاطر محبت، دلسوزی و یا نگرانی به بچه‌هامون میگیم احتمال داره که به اونا آسیب بزنه. ما یه جمله‌هایی رو طی روز استفاده می‌کنیم و به نظر خودمون خیلی بی‌تأثیر هستن و طبیعی و نرمالن استفاده کردن از اونا. ولی علم روانشناسی ثابت کرده که میتونن در موارد زیادی به بچه‌های ما آسیب جدی روانی بزنن. باعث ترسشون، باعث نگرانیشون، احساس خجالت یا شرمشون یا احساسات ناخوشایندی در نوجوانی و بزرگسالی بشن. من میخوام از این جمله‌ها در این ویدیو صحبت کنم. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. بچه‌ها دنیا رو از طریق کلمات و جمله‌های ما پدر مادرها میشناسن. یعنی در مورد آدما، اتفاقات، رفتارها و به طور کلی در مورد دنیا دیدی ندارن. جهان بینی خاصی ندارن و قسمت زیادی از این دید و این زاویه و جهان بینی رو من و شما با رفتارامون، با صحبتامون به اونها انتقال میدیم. و یه کاری که ناخودآگاه ما پدر مادر رو میکنیم، استفاده از یه سری جمله ها توی تربیت هست که میتونه باعث ایجاد احساس ناخوشایند در بچه ها بشه. یعنی حس خجالت یا شرم رو تجربه بکنن یا احساس ترس و نگرانی یا باعث احساس ناتوانی بشه در بچه‌ها. من میخوام در مورد این جمله ها صحبت بکنم. خب هم من هم شما میدونیم که اگه در مورد یه پدر مادر سالم داریم صحبت میکنیم، مطمئناً هیچ کسی توی دنیا به اندازه این پدر مادر بچهش رو دوست نداره، نگرانش نیست و محبتی که این پدر مادر به بچهش داره اصلا قابل وصف نیست. ولی به طور ناخودآگاه و شاید از عدم آگاهی میاد این اتفاقی که میخوام در موردش توی این ویدیو صحبت بکنم. پس اصلا قرار نیستش که من یا شما دچار احساس گناه بشیم. میخوایم آگاه بشیم و اگر هر کدوم از اینها رو داریم انجام میدیم، نسبت بهشون از این به بعد آگاهانه رفتار بکنیم، کمتر اونها رو به کار ببریم و کم کم اونها رو اصلا استفاده نکنیم. اولین گروه از جمله هایی که میتونه اگر تکرار بشه در سبک تربیت به بچه‌هامون آسیب بزنه، جمله های امری هستن. یعنی بکن و نکن ها، دستوری صحبت کردن که معمولاً هم به خاطر پیشگیری از یک اتفاق و نگرانی ما میاد. یعنی به بچه‌ها هشدار میدیم نیفتی، نپر، ندو، مراقب باش، خطرناکه. و اینها داره پیامی که به بچه‌مون میده، بک‌گراندش این هستش که خیلی باید مراقب خودت باشی و احتمال آسیب توی محیط زیاده. اگر این سبک تربیت طولانی مدت باشه و ما این جمله ها رو تکرار بکنیم هر روز یا طی هفته بارها، میتونه این پیام رو به بچه بده که اصلا دنیا جای خطرناکیه و من باید خیلی مراقب باشم. میدونید کاری که ما میکنیم با اون نگرانی که داریم، انگار سیستم هشدار مغز رو اکتیو میکنیم و بچه به صورت ناخودآگاه، بچه ما اون حالت بقا و هشدار درش بیدار میمونه. پس سالهای طولانی در حالت هشدار میمونه. بعد دیگه بعد از نوجوانی، بعد از تینیجری و بزرگسالی دیگه نمیتونه این حالت هشدار رو خاموش بکنه. همیشه نگران یه اتفاقی هستش توی وجودش. خب حالا جایگزین این رفتار چیه؟ اگه شما جزو پدر مادرایی هستید که احتمال آسیب رو زیاد میبینید در خودتون و خیلی پیام‌های این چنینی میدید، من پیشنهاد میکنم که جایگزین‌های خوبی پیدا بکنید. مثلا به جایی که به بچه‌مون بگیم که مثلا روی پله نپر، ندو، از پله با سرعت بالا پایین نرو، روی تاب، روی سرسره، روی صندلی، به جای نگرانی هامون رو انتقال دادن، بیایم محیط رو سیف و ایمن بکنیم. مثلا از بالشتک‌ها، از کوسن‌ها استفاده بکنیم، صندلی رو به دیوار بچسبونیم، تخت بچه‌مون رو به دیوار بچسبونیم، جایی که مثلا میخواد بیفته مراقبش باشیم، کنار تاب یا سرسره کنارش بایستیم. پس به جای اینکه این پیام‌ها رو مدام بدیم که نپر و ندو و نیفتی و مراقب باش یا خطرناک هست، یا یه توضیح کوتاه بهش بدیم، مراقبت بکنیم ازش. مثلا به جایی که بگیم چاقو خطرناک دست نزن، یه جمله‌ای بگیم که مثلا تو میتونی از این کارت استفاده بکنی، آخه اون چاقو تیزه. این مدل صحبت کردنمون رو پس تغییر بدیم و این هشدارها رو کمتر به بچه‌ها منتقل کنیم. یک سری دیگه از جمله‌هایی که ما استفاده می‌کنیم جمله‌های تهدید کننده هست. تهدید به این معنی که احساس امنیت بچه رو تحت تاثیر قرار میده. مثلا بهش میگیم که اگه غذاتو نخوری من میرم، یا مثلا اگه توی پارک هی وارد چونه زنیه شده با ما، میگیم خیلی خب من رفتم و واقعا برمیگردیم نگاهش نمی‌کنیم و میریم. یا مثلا خب خواهرتو زدی دیگه دوستت ندارم.
این احساس امنیت بچه میاد پایین، چون که ما یکی از نیازهای مهم بچه‌ها که در این دوره باید جواب بدیم، یعنی زیر 6 سالگی خیلی مهمه، احساس امنیت هستش. این جمله های ما داره احساس امنیت رو از بچه میگیره و اون رو به حالت خطر و اضطراب میرسونه، یعنی احساس نگرانی، احساس این که شاید والدم منو ترک بکنه، احساس رها شدگی و تنهایی. عرض کردم اگر تکرار بشه تو سبک تربیت ما، یعنی از این مدل زیاد استفاده بکنیم، آسیب میزنه. خب حالا جایگزین ها چی هستش؟ اگر غذاشو نمیخوره باید دلایل رو پیدا بکنیم. من معمولا چیزی که تو تایم مشاوره متوجه میشم، پدر مادرایی که یا مامانایی که خیلی روی تغذیه بچه حساس هستن، بچه نسبت به این موضوع وارد یه فاز انگار مقاومت و شاید لجبازی با ما میشه و کم کم دیگه باورش میشه اصلا انگار میل به غذاش از بین میره، حس نمیکنه که گرسنه هستش. خب ما باید از این چرخه معیوب، از این لوپ خارج بشیم یا دلیل دیگه اگر داره غذا نخوردن بچه اونو پیدا بکنیم، نه که سراغ جمله‌های تهدیدی بریم. یکی از پیشنهادهایی که حالا خیلی کوتاه اینجا میتونم بگم جایگزین اینه که یکم که بی‌تفاوت بشیم نسبت به موضوع غذا خوردن بچه‌مون، یعنی دست از اون حساسیت‌های زیاد برداریم و گاهی وقتا اگه یه غذایی که رو میز هست میل نداره، بگیم اوکی تو میتونی 2 تا غذا رو به جای این انتخاب بکنی، مثلا میتونی نون ماست الان بخوری یا برات میتونم نیمرو درست بکنم، یعنی قرار نیست یه غذای دیگه درست بکنیم ولی میتونیم بهش پیشنهاد بدیم و بچه رو از اون لوپی که داخلش شده خارج بکنیم، چون ما باید از این چرخه معیوب بیایم بیرون، فرزندمون نمیاد، وارد یه بازی انگار با ما شده. حالا در هر صورت باید پیدا بکنیم، نه اینکه با این جمله‌های تهدیدی بخوایم بریم سراغش. یا مثلا اگر که توی پارک وارد بازی با ما میشه و هی میگه 5 دقیقه دیگه، 10 دقیقه دیگه، نیم ساعت دیگه، ما والد قاطعی نیستیم. ما باید یاد بگیریم که چطوری باید قانون بذاریم، چطوری باید به بچه‌مون از قبل که داریم میریم مثلا بهش اعلام بکنیم که مثلا 1 ساعت امروز میتونیم تو پارک بمونیم، 2 ساعت میتونیم بمونیم، نیم ساعت، 5 دقیقه، 10 دقیقه قبل از اومدن بهش اعلام بکنیم که مثلا یه تایم کم دیگه مونده ما باید بریم، یا ساعت رو بهش نشون بدیم و اعلام بکنیم. اینا قوانینی هست به جای این که ما بریم سراغ جمله‌های تهدیدی. یک سری دیگه از جمله‌های تحقیر کننده هستن که توی اونها ما بدون اینکه متوجه باشیم به بچه‌ها برچسب میزنیم. مثلا میگیم چقدر لوسی، چقدر بد اخلاقی، چقدر کثیف یا شلخته داری غذا میخوری. و اگر تکرار بشه تو سبک تربیتمون این جمله ها رو بچه زیاد از ما بشنوه، کم کم باورش میشه. بچه ها نمیتونن رفتار رو از هویت جدا بکنن و وقتی ما زیاد این جمله ها رو میگیم کم کم باورشون میشه که آها پس من یه آدم شلخته هستم، من یه آدم لوس و نونور هستم یا بد اخلاقم. پیشنهاد من این هستش که بهتره به جای این جمله ها اول اینکه ارتباط بهتری با بچه‌مون داشته باشیم و بتونیم در قالب گفتگو و صمیمانه باهاش صحبت بکنیم. گاهی وقتا بچه‌های بالای 2.5-3 سال قشنگ میشه باهاشون گفتگو کرد و باهاشون حرف زد و بهش بگیم که مثلا این رفتارت رو دوست ندارم، اینجا این جمله رو اینطوری نگو، شبیه بچه‌های لوس میشی، خیلی خوشگل به مامان بگو، من میشنوم، گوشم با تو هستش. پس رفتارهای خودمون خیلی تعیین کننده هستن. به جای اینکه این جمله ها رو بخوایم بگیم آیا من یه پدر مادر آگاهی هستم، از قصه، از بازی، از رول پلی میتونیم کمک بگیریم برای اینکه مثلا به یه بچه بگیم و آگاهش بکنیم که مثلا داره بد اخلاقی میکنه بعضی وقتا یا احتمالاً یه سری رفتارهاش لوس هست، به جای اینکه برچسب بزنیم و اون بچه کم کم باورش بشه. دسته دیگه جمله‌های ایدئال گرایانه هستن، یعنی ما پدر مادرایی که دوست داریم بچه‌هامون بی‌نقص باشن. یه بی‌نقص گرایی درون خودمون هست و اون رو داریم انتقال میدیم به بچه‌ها ناخودآگاه و حواسمون نیستش. مثلا به بچه میگیم که لباسو که اینطوری نمیپوشن، اشتباه نکنی یا یه بار بهت گفتم دیگه تکرار نکنم یعنی یه توقعی داریم از یه بچه 3 ساله، 5 ساله یا 6-7 ساله که واقعا در حد بچه نیست و ما میدونیم که بچه‌ها باید انقدر اشتباه بکنن تا یاد بگیرن، ولی یه والدی که ایدئالگرا هستش این رو نمیتونه بپذیره. خب پیامی که داریم به بچه‌مون میدیم اینه که تو ناتوانی، یه شخصیت گرفتار داری و در آینده از سن نوجوانی به بعد این بچه دچار عدم اعتماد به نفس میشه. حالا جایگزینش چیه؟ من میگم حواسمون به سن و سال بچه ها باشه و همیشه به عنوان یه پدر مادر حامی، یعنی من کنارت هستم و تو تازه داری یاد میگیری. پیاممون این مدلی باشه. اشکالی نداره مامان اشتباه کردی، یاد میگیری، منم هم سن تو بودم اشتباه میکردم، بیا با هم این کار رو مثلا انجام بدیم.
خیلی خیلی مهم هستش و مغز بچه ها اینکه بفهمه که ما کنارش هستیم و داریم بهش اجازه اشتباه کردن رو میدیم بسیار احساس امنیت رو بالا میبره و مطالعات و مقالات به روز نشون میدن که در این شرایط میزان یادگیری خیلی افزایش پیدا میکنه. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید بزرگترین حمایتتون از ما این هست که این ویدیو رو لایک بکنید. اینطوری به افراد بیشتری نشون داده میشه، احتمال داره که برای اون افراد هم مفید باشه. پیج ما رو هم به آیدی همراز.روانشناسی میتونید تو اینستاگرام دنبال کنید. و اما جمله های بعدی که اگر تکرار بشن تو سبک تربیت میتونن آسیب بزنن، آسیب روحی روانی به بچه هامون، جمله هایی هستش که بی اعتبار میکنیم احساسشون رو. من اینو تو خیلی از ویدیوها تکرار کردم و گفتم، یعنی همون همدلی کردن، ایمپاتی داشتن با بچه ها، اینکه من احساس تو رو متوجه میشم، پس بهت نمیگم که چیه، چرا گریه میکنی، چرا داد میزنی، چیزی نشده که حالا معلمت که چیزی بهت نگفت، که حالا دوستت که کاری نکرد اسباب بازی تو گرفتی، یعنی هیچ وقت احساسش رو درک نمی‌کنیم. اگر واقعا تو سبک تربیتمون تکراری مدل ما این باشه، پیامی که داریم بهش میدیم اینه که اصلا احساس تو مهم نیستش که، و به مرور زمان از نوجوانی و بزرگسالی به بعد این آدم نمیتونه اصلا احساسش رو بشناسه. واقعا من تو اتاق درمان خیلی وقتا مراجعی دارم که وقتی تمرین میذارم که افکارت رو بشناس، احساست رو بشناس، حالا تمرینای اینطوری برای خودشناسی یا مسائل دیگه، اصلا دسترسی به احساس ندارن. جلسات اول متوجه نمیشن یا خیلی با افکار قاطیه، خیلی تفکیک شده نیستش، به سختی بعد اون رو پیداش بکنن. احساس دیگران رو هم که دیگه بدتر نمیتونن درک بکنن، نمیتونن همدلی داشته باشن. پس ما بهشون داریم این پیام رو میدیم که احساس اصلا مهم نیستش و تو نباید عصبانی بشی، نباید ناراحت بشی. من جایگزینی که پیشنهاد میکنم اینه که اولین قدم اینه که خب احساس بچه‌مون رو درک بکنیم و بهش بگیم که عزیزم ناراحت شدی؟ آها پسرم عصبانی هستی؟ چی تو رو عصبانی کرد؟ و حتما دعوتشون بکنیم قدم بعد از شناخت احساس اینه که خب الان بعد برای احساس چی کار بکنی؟ یعنی حل مسئله رو که بهترین حالتش فکر کردن و گفتگو کردن هست رو از بچگی به بچه‌ها یاد بدیم. من در این باره یه ویدیو اختصاصی دارم که حتما اون رو ببینید، تیترش میاد این بالا، میتونید کلیک کنید و ویدیو رو کامل مشاهده کنید. و جمله‌های دیگه‌ای که آسیب میزنه به بچه‌ها جمله‌های مقایسه‌ای هست. خواهرتو ببین چقدر راحت خودش لباس میپوشه، دوستتو دیدی رفتیم خونه‌شون، یا عالمه اسباب بازیاشو به تو داد، حالا تو مثل خسیسا هیچی به هیچکی نده. احساسی که اگر تکراری باشه این مدل در تربیتمون به بچه میده، احساس شرم و خجالته، احساس ناکافی بودنه، احساس نقصه. یعنی من یه ایرادی دارم، خواهرم میتونه لباساشو بپوشه خودش و من نمیتونم، یا دوستم میتونه اسباب بازیاشو بده و من نمیتونم، پس من یه ایرادی دارم. و جایگزینی که من پیشنهاد میکنم، بهترین کار اینه که یاد بگیریم اولا که مقایسه نکنیم. من اینو میدونم که ما معمولا برای اینکه الگوی مثبت به بچه بدیم مقایسهش میکنیم، ولی حس خوبی تو بچه‌ها ایجاد نمیکنه و معمولا با اون بچه‌ای که داره مقایسه میشه تازه حس ناخوشایند و حسادت هم بینشون ایجاد میشه. بهترین کار اینه که رو توان خودش تمرکز بکنیم. مثلا مامان پسر من بلده جورابشو بپوشه، امروز شلوارت هم بپوش ببینم. یا مثلا بهش میگیم که یادت دوستت اسباب بازیاشو به تو داد، تو هم امروز ماشین مورد علاقتو بردار، بقیه‌اشو میتونی به دوستت بدی با هم بازی بکنن. اینطوری میتونیم نتیجه بگیریم. ولی جمله هایی که به صورت مقایسه‌ای باشه معمولا در بچه احساس ناکافی بودن و خجالت رو ایجاد میکنه. من یه چیزا که خیلی مهم هست رو انتهای این ویدیو میگم خدمتتون و خواهش میکنم خیلی با توجه بیشتر گوش بدید. ببینید، قرار نیستش که ما تو سبک تربیت از هیچ کدوم از این جمله هایی که گفتم استفاده نکنیم هیچ وقت. گاهی وقتا نیازه که مثلا یه جمله تهدید کننده به بچه بگیم. گاهی وقتا نیازه که اگر در معرض تهدید هست یه جمله امری و دستوری بهش بگیم. مثلا میگیم نرو باید وایسا همینجا، خطرناکه. من عرضم این هست تو این ویدیو که اگر تکراری باشه، اگر روش اصلی ما توی تربیت باشه و مدام این جمله ها رو استفاده بکنیم، داریم آسیب میزنیم. پس گاهی وقتا اصلا نیاز هستش که مثلا به عنوان اینکه یه الگوی خوبی به بچه‌مون بدیم، بهش بگیم که یادت رفتیم خونه دوستت اسباب بازیشو داد، تو بازی کردی، امروزم من براتون کیک پختم، میخوام میوه بیارم، من خیلی خوشحال میشم که تو هم مثل دوستت اسباب بازیاتو بیاری، با هم بازی کنید، بهتون خیلی خوش میگذره.
پس ما نیاز داریم که گاهی وقتا از این جمله ها استفاده کنیم، ولی نه اینکه روش غالبمون باشه. هر پدر مادری دوست داره بدونه که مهارت های کلیدی و حساس و اساسی که نیاز هست به بچهش آموزش بده چیا هست. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه در همین رابطه هست. من اونجا چند تا مهارت کلیدی مثل صحبت کردن، مثل ارتباط برقرار کردن، نگفتن، نوشتن، خواندن، ریاضی، من در مورد این مهارت ها اونجا صحبت کردم. خیلی کوتاه هر کدومشون توضیح دادم و گفتم بهترین سن یادگیریشون چه زمانی هست. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.